سلام، تو این ویدیو میخوام بهتون تکنیک طرح سنگ آموزش بدم. این تکنیک برای گلدون و مجسمه و ظروف سفالی و پلی استر خیلی مناسبه. میتونید کلی کار جذاب باش انجام بدید. من تو این ویدیو یکی از این کارا رو اجرا کردم و تمام نکاتشو بهتون گفتم. بریم با هم ببینیم. برای این تکنیک به یه گلدون، مجسمه یا هر شیئی با جنس سفالی یا پلی استر احتیاج داریم. البته این تکنیک رو میتونید روی چیزهای مختلفی اجرا کنید. تو مرحله اول فقط به رنگ مشکی اکریلیک احتیاج داریم و یه مقدار آب که حلال رنگ اکریلیکه. یه قلمو که سایزش متناسب با کارمون باشه. تمام جای کارمون رو یه دست رنگ مشکی میزنیم. از اینجا به بعد انتخاب رنگ با خودتونه. همونطور که میدونید سنگ ها طیف رنگی بسیار متفاوتی دارن. ما هزاران سنگ با رنگ های متفاوت داریم. من میخوام یه بافت سنگی داشته باشم که طیف رنگی سبز لجنی داشته باشه با لکه های نارنجی تیره و قهوه‌ای. یه چیزی شبیه این عکسی که براتون میذارم. تو مرحله اول یه دست رنگ سبز لجنی باید کارمو بزنم. من این رنگ رو آماده ندارم، پس باید درستش کنم. برای درست کردن سبز لجنی به رنگ سبز اکریلیکم یه مقدار قهوه‌ای اضافه میکنم و مخلوط میکنم. بعد بهش یه مقدار رنگ سفید اضافه میکنم. بعد یه مقدار رنگ اوکر اضافه میکنم. و در آخر یه مقدار رنگ مشکی اضافه میکنم و مخلوط میکنم. حالا تمام سطح کارم رو به صورت نامرتب رنگ میزنم. خب زمینه کارم آماده است. از این به بعد قراره روی کارم سایه روشن و لکه ایجاد کنم. برای ایجاد بافت سنگ نیاز دارم به پودر مل یا پودر بچه. یه بخشایی از سنگ ها میخوام هاله ای از نارنجی تیره داشته باشه. برای همین به رنگ نارنجیم یکم قهوه‌ای اضافه میکنم. برای ایجاد بافت بهش کم کم پودر مل اضافه میکنم. هر جا رنگم صفر بود بهش آب اضافه میکنم. حالا بعضی از جاها رو لکه‌های نارنجی ایجاد میکنم. قرار نیست تمام این لکه ها در آخر کارم دیده بشه. شاید بخشی از این لکه ها پوشیده بشه، بخشی فقط حاله ای ازش دیده بشه یا اینکه تیکه های کوچیکی از کارم نارنجی بشه. ولی این جزئیات کوچیک کارم رو قشنگتر میکنه. بهتر این مرحله ها رو حذف نکنید چون باعث میشه کارتون طبیعی تر بشه. خب من لکه‌های نارنجی رو گذاشتم. از این مرحله به بعد فقط میخوام سایه روشن ایجاد کنم. به رنگ اصلیم یعنی سبز لجنی یه مقدار سفید، اوکر و پودر مل اضافه میکنم تا اینکه چند درجه رنگم روشن بشه.
بعد به صورت نامنظم روی کارم میزنم جوری که هاله هایی از رنگ های قبلی زیر کارم مشخص بشه. حالا به رنگم با سفید و پودر مل اضافه می کنم تا چند درجه رنگم روشن بشه. فقط بعضی از قسمت‌های کارم رو رنگ میزنم. اینکه کدوم بخش‌ها رو بزنید دست خودتونه، کاملا سلیقه‌ایه و نامنظم این کار رو انجام بدید. بعد با سشوار کارم رو خشک میکنم. اینجوری هم رنگم زودتر خشک میشه هم حالت پخته پیدا میکنه. دوباره به رنگم سفید و پودر مل اضافه می کنم تا چند درجه روشن بشه. سعی کنید رنگتون خیلی شل و رقیق نباشه، چون هرچی رنگتون غلیظ‌تر باشه بافت بهتری رو بهتون میده. و بازم با سشوار خشکش میکنم. حالا به رنگم بازم سفید و پودر مل اضافه می کنم تا چند درجه روشن بشه. دقت کنید جایی که برجسته هست رو روشن‌تر کنید، چون جاهای برجسته نور بیشتری بهش میخوره و اجازه بدید جاهای فرو رفته تیره بمونه، چون جاهای فرو رفته نور کمتری بهش میخوره و تیره تره. دوباره به رنگم سفید و پودر مل اضافه می کنم تا چند درجه روشن‌تر بشه.
هر بار که رنگتون رو روشن تر میکنید جاهای کمتری رو بزنید تا رنگای قبلی کاملا پوشیده نشه. تو این مرحله فقط رنگ سفید رو با پودر مل ترکیب میکنم و جاهای بیشتری رو میزنم. با قلموی تمیز و خشک کارم رو پالیش میکنم که کارم یک دست بشه. خب ایجاد بافت و طیف رنگی کارم کاملا تموم شد. تو این مرحله فقط میخوام بهش سایه و تیرگی های قهوه‌ای اضافه کنم. من از واکس رنگ اسپرسو میخوام استفاده کنم. این واکس از برند کادنسه. شما میتونید از رنگ مشکی یا رنگ های دیگه هم استفاده کنید. با قلموی خشک و تمیز یه مقدار از واکس رو بر میدارم. اول به دستمال میزنم تا شدت رنگ کم بشه، بعد جاهای فرو رفته رو تیره میکنم و با قلمو پخش میکنم. این واکس های دکوراتیو با رنگ فرق داره، فقط حاله ای از رنگ به کارتون میده و پوشانندگی زیادی نداره و سایه های پخته تر و طبیعی تری به کار شما میده. برای محو کردن واکس هم میتونید از قلموی خشک و تمیز استفاده کنید، هم مثل من از یه تیکه دستمال تمیز. بازم میگم شما میتونید با طیف‌های رنگی مختلف این تکنیک رو اجرا کنید، فقط جزئیات و مراحل رو حذف نکنید تا کارتون مصنوعی و غیر طبیعی نشه. مثلا شاید یه رنگی رو وقتی تو لایه‌های قبلی استفاده میکنید الان فقط یه حاله‌ای ازش دیده بشه یا تیک‌های کوچیک ازش دیده بشه، برای همین تصمیم بگیرید که اصلا اونو حذف کنید یا استفاده نکنید. ولی همین تیک‌های کوچیک، همین حاله‌های کم رنگ کارتون رو پخته‌تر و طبیعی تر میکنن. جاهایی که فرو رفتگی زیادی داره واکس بیشتری بزنید، خیلی هم پخشش نکنید تا کاملا تیره بمونه و کنتراست بیشتری ایجاد کنه. از این تکنیک عموما برای مجسمه و گلدون و ظروف سفالی و پلی استری استفاده میکنن، ولی شما میتونید با خلاقیت خودتون روی خیلی از وسایل استفاده کنید، مثل وسایل چوبی و فلزی، و کلی کارهای جذاب درست کنید.
در نهایت تمام کارم رو با قلموی تمیز و خشک پولیش میکنم. نیاز به جلا و وارنیش هم نداره. خودم خیلی دوستش دارم. شما نظرتون رو برام کامنت کنید. اگه این ویدیو آموزش رو دوست داشتید لایک کنید و پیج منو سابسکرایب کنید.